اینو یادتون میاد ها؟ تا وقتی این دستا اینجوری به هم گره خوردن ما از هم دیگه جدا نمیشیم. از این به بعد بیشتر از قبل دستای همو میگیریم. باباتون سر جاشه، باباتون هنوز باباتونه، ولی نمیتونین از من دور شین. از این به بعد ستایی مسیر رو ادامه میدیم. دیگه همش با همیم، اصلا از هم جدا نمیشیم. باشه عزیزم، قبول بچه ها؟ یاره تو حاضری؟ الان میام. چی شد پس؟ نتونستی چیزی بگی؟ چی بگم داداش؟ اوستا این رد و برق زد بیرون. خاله حسنا نزدیک بود قش کنه. جیلن هم داشون بالا گریه میکرد. خب میخوای چیکار کنی؟ فردا میرم. حرف دلتو بهش میزنی؟ لازم باشه دم خونه هم منتظرش میمونم. حتما بهش میگم داداش. جیلان خوب شدم؟ کجا میخوای بری آبجی؟ گفتم میرم رستوران، میخوام با ماهر فوتبال ببینم. خیلی خوشگل شد. مسخره نکنی ها. به خود خوشگل شدی. خب معلومه به خاطر اون به خودم رسیدم. آره آبجی لباس ورزشی تنیزم. باشه ولی این اونیه که خطا شب رنگه، این لباس مجلسی به حساب میاد. خوشگل شدی، خیلی هم خوشگل شدی. من که میگم فوتبال بهونه است، امشب حتما حرف دلشو میزنم. حالا وایسا ببینیم چی میشه. خب دیگه میبینم ایت. برو که بادنجون که خیلی دوست داری. بادنجان، بادنجون نه، بادنجان. باشه بادنجون بهایدین. بابام وقتی از زاین اومد استانبول نصف خیابان فاتحه ها خریده اصلا. ولی ما امروز چون نمیتونیم برای دخترمون جشن نامزدی بگیریم در از نامزد اشتباه میشه. واسه حمایت از تو این کارو میکنه بهایالدین. من چی بهت گفتم؟ گفتم تو این دنیا فقط یه چیز برای من مهمه، اونم خانواده‌مه. مگه غیر از اینه؟ همینطوره ولی... همینطوره ولی چی؟ اشک چشم دخترم خشک نمیشه. درد و مشکلشو از فامیلا باید بشنفم. نتونستیم بگیم بهایالدین. بگو اصلا. بگو. بگو. تو رو خدا بگو. هرچی سرمون میاد از همین میاد. شوهر خیر. جیوان. شب بخیر. دو دقیقه وقت داری شوهر خیر، میخوایم یه چیزی بهت بگیم. برای بیاید بشین. Thank you.
آها اومد یارفه، منم برات ساندویچ درست کردم. واسه من؟ آره همون جوری که دوستش داری درست کردم، بدون گوجه. بیا تو با ظرفش بگیر بخور ببین. خیلی ممنون. خوشت اومد؟ خیلی خوب شده. موشه جونت. چی شده؟ عارف تو یه تغییری کردی. نه زیر چشتو چی کار کردی عارف؟ نه بابا، همیشه همین کارو میکنه. ماهر پیاز کجاست؟ داداش گذاشته بودمش روی میز. تو اینجا چی کار میکنی علی؟ میخواییم فوتبال ببینیم دیگه. رو میزه داداش، اونجا پیاز زیاده، ورش دار بیار. زود باش بیا عارف، فوتبال داره شروع میشه. خیلی دوستانم بدونم امشب کی برنده میشه. به یادگار کار بده. آره تو رستوران. تو رستوران جیوان شوهر خواهر یادگار باید کار پیدا کنه. یادگارم دختر منه، بچه هاشم نباهای منن. اگه چیزی کم داشته باشه. یادگار جان تو کم و کسری داری؟ مسئله کم و کسری نیست آبجی. هر کم و کسری که داری خرجی نمیخواد، باید درآمد داشته باشه. باشه ولی آبجی غذا پختن که بلده، چم خمه رستوران هم دستش میاد. اجازه بده تو رستوران کار کنه. جیوان نظرت چیه؟ بهادین همین که گفتم این کار رو ردیف میکنیم، حسابای رستوران رو میبندیم، تحویل دختر. میخوای بهش کار بدی؟ چجوری بدم حسنا، چجوری بدم؟ علی قضیه رو میدونه، مامانش هم کل روز کنارشه، دنبال فتنه است. چی کار میخوای بکنی؟ بهش کار نمیدم. فردا دوباره باش حرف میزنیم. جیوان شوهر خواهرم لجبازه، تغییر رو دوست نداره. حالا بذار تا فردا. نه شوهر خواهر راست میگه، اومدیم تو خونش رو خوش کردیم، حالا میخواییم بریم مغازه. من چه قولی بهت دادم؟ تو به قولت عمل کردی. هنوز نه. هر کاری از دستت میومد کردی. ممنونم.
الو شما؟ آها سلام. راستش مامانم گفته بود آبجی گلدا هستین دیگه نه؟ از ایتالیا؟ خب مامانم خوابه، اگه میخواین من آدرسو بدم. آره آره عزیزم خبر دارم، منتظرتونی. یادداشت میکنید؟ جیلا صبح خیر علی، میشه یکم حرف بزنی؟ چی شده؟ بها جان، بهادین کجا میری؟ بها جان، بهادین سلامی نه صبح خیری، این کجا رفت آخه؟ هنوز به خاطر جیلان ناراحتی حسنا؟ تا صبح خواب نداشت عمه، تمام شب بیدار بود. یهو دیدم از جاش پرید رفت بیرون. منم پرسیدم ولی چیزی نگفت. شاید یه کاری داره حسنا. آخه چه کاری عمه؟ لاهایدین جلب اغلو. آقا شاهین منتظر شما. پخش دوبله فارسی از موبیکس میدیا تیوی. خوش اومدین آقا بهادین. ممنونم. چی شد؟ تصمیم گرفتین؟ کجا میریم جیوان؟ حالا میریم میبین. خب یه چیزی بگو دیگه. نمیگم جیوان. حالا تو با من بیا. از این بر برو داده اونی که روشن‌تره لیمو داره. ممنون. چی شده؟ هیچی. یعنی چی؟ واسه چی اومدیم اینجا؟ یه نویسنده ای هست که خیلی دوستش دارم. اون میگه بعضی وقتا وارد مسیر اشتباه شدن بهتر از منتظر موندن تو مسیر درسته. منم یه تصمیمی گرفتم، درست یا غلط. میخوام مثل یه مرد حرفمو بهت بزنم. چه حرفی؟ چه خبر عارفه؟ سلامتی؟ زود اومدی؟ آره. علی کجاست؟ علی کار داره. چه کاری؟ یه کاری داره دیگه، بیرونه. چی کار کنیم خب؟ علی هم نباشه تو هستی. بعد از علی بهترین دوستی که من دارم تویی. حاضری؟ آره. نفهمیدی که چیو؟ باشه میگم جیلان. خب ببخشید. کیه؟ الو؟ بله بابا.
چطور؟ مطمئنی؟ باشه باشه بابا، باشه، تو خونه حرف میزنی. چی شده؟ جایی که خانواده تایلان واسه نامزدی میخواستن و اجاره کرده، گفت پول آماده هست، زنگ بزن با نامزدت حرف بزن. چطور؟ منم نفهمیدم علی. جیوان، چرا اومدیم اینجا؟ به چی نگاه میکنی؟ به محل کار جدیدت. چی؟ من چی بهت گفتم؟ نگفتم بلا تکلیف نمیمونی؟ نگفتم کار پیدا میکنی؟ باشه، ولی شوهر خواهر چی؟ اونو بسپارش به من. جیوان، خوش اومدین، سراش بست. مستایی روحان، کارمند جدیدت حاضره. یکم کم و کسری داره، ولی درست میشه. تو یه بررسی بکن، اگه تاییدش کردی کارشو شروع. خوش اومدی آبجی یادگار. خوش باشین. بفرمایین بریم تو با هم دیگه حرف بزنیم. برای نهار حدوداً 150 نفر میان. کارو ساعت 12 شروع میکنیم و تا ساعت 10 شب هم ادامه داره. خب نظرت چیه؟ جیبان، من اینجا چی کار میخوام بکنم؟ همون کاری که کنار من کردی، غذا میپزی، تو آشپزخونه کمک میکنی. باشه، ولی هرچی بلد نبودی رو استاد ایلهام بهت میگه. منم تو خونه چند تا چیز یادت میدم، از پسش برمیای، نگران نباش. مگه نه ایلهام؟ معلومه سرش بس. آشپزخونه از این طرفه. ایلهام، ازت ممنونم. یه چند روزی تحمل کن تا ببینم چی میشه. نگران نباش داداش. فرفری، باید گوشت چرخ کردش رو زیاد بذاری، باید پرگوشت باشه. وای خدا، این دسته کوچولوشو ببین. بهاءالدین چی گفت؟ بازم هر جور شده حلش کرد عمی. معلومه حل میکنه، شوهر خواهر من هیچ کاریو نصف نیمه ول نمیکنه. شما که میگفتین اونجا خیلی گرونه. گیر آورده دیگه، عملماس. از کجا پیدا کرده؟ اونش دیگه یه معماست. به تو چیزی نگفت؟ گفت من حلش کردم حسنا، تو به بقیهش کاری نداشته باش. صالح، فرش مامانم که فروختن، خونرم که بدون اجازه من نمیتونه بذاره رن. پس از کجا پول پیدا کردی؟ بابا چشو؟ با نامزدت حرف زدی؟ حرف زدم. همه چی مرتبه؟ ممنونم بابا. عذاب نبات هایی که یونس دوست داره گرفتم. از اون چوب داره؟ آره، برای یارنم از اون شکلات هایی که دوست داره گرفتم. یادگار، هنوز حقوق نگرفتی که؟ باشه، میگیرم دیگه، دیگه از چیزی نمیترسم. گفتم پرونده یارنو بفرستن ثبت نامش کنم، بعد خونه بگیرم. واسه بچه هم لباس زمستونی باید بگیرم. نه خند، من دیگه کار دارم. آره، به من میگن اوستا یادگار. آبجی، دلمه ها حاضره. بهتره من برم بالا رخت خوابا رو بذارم سر جاش. باشه دخترم، به یادگارم بگو لازم نیست اتاقو خالی کنه. اصلا جانم بهاءالدین، چیزی هست که بخوای به من بگی؟ نه. نه، مطمئنی؟ چطور بهاء جان؟
مثلا مازان چیزی باشه که من ندارم، نتونسته باشی بگی، یادت رفته باشه. نه چیزی نیست. بهایدین خیر باشه. همجوری یه مهمونی داریم. چه مهمونی بها جان؟ خب دیگه از فردا شروع میکنم. ولی شوهر خواهر عصبانی نشه. گفتم اونو بسپر به من. پس حلش میکنی دیگه؟ قول دادم حلش میکنم. میگم این زندگی چقدر عجیبه. دیروز امیدی نداشتم ولی حس میکنم امروز اگه بار دنیا رو بذارن رو دوشم تحمل میکنم. تو تحمل میکنی؟ یادگاری که من میشناسم از پس هر کاری برمیاد. خیلی خوبه که یه ریسمانی وجود داره که وقتی آدم بهش نیاز داشت بهش چنگ بزنه، یعنی آدم خوب و مورد اعتماد که به فکرت باشه. منم همچین کسی رو تو زندگیم داشتم، یکی که باورم کرد، پشتم وایساد. تو بدترین روزا به دادم رسید. اگه اون نبود نمیتونستم تو ایتالیا بمونم. چه مرد خوبیه. مرد نیست، زنه، یلدا. این کیسه رو بده من. یونس بسرم، یونس ببین برای چی گرفتم. آب نبات گرفت. آره از همونی که خیلی دوست داری. آبجی هم آورده. آبجی کیه؟ چه آبجی؟ کدوم آبجی؟ چی کار کنم؟ بابا از صبح تو کوچه اینه فرفره میدوه، تو هم پشت سرش، تو خونه نمیشه با کسی حرف زد که. تو هم بدون این که به مامانت بگی آدرس رو به دختره دادی. آفرین دخترم. مگه قرار نبود این دختره بیاد؟ تو حالا باز چی عصبانی شدی؟ نمیفهمم. شاید من نمیخواستم آدرس رو بهش بدم. چرا فضولی میکنی؟ باشه باشه، بیشتر از این اعصاب من خورد نکن. نخود هر آش. برو دیگه میخوام قطع کنم. اوف. وای ببین کیا اومدن. داداش قشنگم جیوان. وای یه خبر بزرگ برات دارم. چه خبری؟ بگو اسنا، بگو بگو. جیوان ما یه کاریو میخواستیم بکنیم، یه تدارکاتی دیدیم، میخواستیم غافلگیرت کنیم. تدارکات واسه چی؟ باور کن خیلی تلاش کردیم، خیلی ذوق داشتیم، نیتمون خیر بود. چی داری میگی آبجی؟ ای عزیز دل آبجیش، عزیز دل آبجیش. جیوان یلدا سورپرایز. خوش آمد نمیگی؟ خوش اومدی، اما کاش خبر میدادی که بیام فرودگاه دنبالت. خواهرت گفت غافلگیرت کنی. ای خوب شد دیگه. ببینید تو هر کاری یه خیری هست. خوش اومدی گلم، خوش اومدی. بفرمایید یلدا خانم. یلدا شوهر خواهر. آره باشه، بفرمایید یلدا خانم، سر پا وای نستی. برو دیگه. بیا عزیزم بشین. بشین بشین. بیا عزیزم. بیا قربونت برم. بیا. فردا دیگه کیه؟ دوست داداش جیوان. میدونیم پسرم اومد. خب بیا بریم. دقیقا را نمیتونی بریم. خودتو ببین چقدر به خودت رسیدی آخه. نچسب. خوش اومدی. آبجیای شوهر خواهر بهاءالدین. سلام. خوش اومدی. خوش اومدی دخترم. جیوان جان حق داشتی، اون همه میگفتی میخوام برم ایتالیا، میخوام برم ایتالیا. به خاطر این دختر خوشگل ایتالیا که سهله، آدم تو آفریقا میره. ازتون ممنونم. هاچیک الکل. آه
آبجی حسنا، وقت نشد، ولی چیز قابل داری نیست. اینا برای شماست. آی، چرا زحمت کشیدی عزیز دلم؟ آقا بهاءالدین. خیلی ممنون دخترم. ممنون. برای اما هم لیمو چلو آوردم. چلو دیگه چیه؟ شربت آب لیمو هم. از ما چی ماما؟ یونس بیا عزیزم، تو بیا با این بازی کن فرفری. بگیر عزیزم. اسرا میخوام چیکار من این برجو کجم که هست. من اینو تازه دیدم. چقدر با سلیقه، چقدر با اصالت. بها جان یه دقیقه بذاری سرید. بسه دیگه اسرا، کشش نده خواهشم. دخترمون از ایتالیا اومده خسته. یلدا شوهر خواهر. ما هم تو رستوران خیلی کار داریم. ما اجازه. یلدا جان، اتاق تو هم حاضره عزیز دلم. حاضری؟ عجله ای نیست آبجی حسنا. برعکس، من الان میام. آبجی، من اتاق خالی میکنم. عزیزم با بچه ها اذیت میشی. دیروز گفتی میخواییم بدیمش به مهمون. اون حرفا رو ولش کن. میخوام با جیوان جورشون کنم. اینجوری بیشتر به هم نزدیک میشن. چه خونه قشنگی دارن. آبجیم همین که ازدواج کرد اومد اینجا. عروس آنتپی بود. آشتی کردی؟ با آبجیم اینا؟ به روی خودمون نمیاد. تو چی کار کردی؟ تونستی تصمیم بگیری؟ هاچی؟ چی کار میکنی دخترم؟ هیچی، همه دارم هوا میخورم. حالشون عجیبه نه؟ معلوم نیست نامزدن، نامزد نیستن. به نظر من که نیسته. از کجا میدونی؟ همین جوری یه حسی به هم میگه. بیا بریم تو. گفته بودی که میدونی چی میخوای. آره میدونم. مگه قرار نبود که من تصمیم بگیرم؟ یلدا چی شد جیوان؟ چی عوض شد؟ یکی فکرتو به هم ریخته. نه اینطور نیست. ببین کسی نمیدونه، نمیخوام هم بدونه باشه. پس قضیه چیه؟ خیلی خوب، به کسی چیزی نمیگم. دیگه باید یه کاری بکنیم. من واسه این اومدم اینجا. یادگار، تو رو خدا حرف گوش کن. آبجی لازم نیست. باهات میاد مدرسه رو نشونت میده. جیلن دخترم زود باش. مامان آبجی جیلنم بیاد. ببین صدای بچه‌رم در آوردی. باش آبجی. ها؟ جیلن جان زحمتت نشه. نه آبجی چه زحمتی. میخوایم اسم نوامونو تو مدرسه بنویسیم. بریم. ما رفتیم. باش عزیزم. خداحافظ عزیزم. خداحافظ. برید. خدا کمکتون کنه. حسنا خب نمیشه الماس. چرا نمیشه؟ خب نمیشه، در شأن ما نیست. اومدم عمه، اومدم عمه، یکم برو اون بر. حسنا ما داشتیم در مورد این دختر ایتالیایی حرف میزدیم. صالح میخواد بدونه این دختره کجا میخواد بخوابه. عمه اتاقو دادید دیگه؟ اتاق الماسو دادیم. جیوان چی؟ دوتاشون میخوان یه جا بمونه.
خب عمه، این دختر ایتالیاییه، چرا اومده اینجا؟ مگه صداش نکردیم بیاد با جیوان جورش کنیم؟ حالا اگه یکیشون یه طرف باشه، یکی دیگه طرف دیگه؟ اینجوری میخوای جورشون کنی حسنا؟ از خودش بپرسی؟ چی بگیم؟ بگیم یلدا جان، تو میخوای تنها بمونی یا میخوای همراه جیوان؟ توبه. خب پس چی کار میخوای بکنی؟ آره؟ خب شب که شد حرفشو میندازیم وسط. میگم جوونا دیر شده دیگه، بری تو اتاقاتون تنهایی یا با هم. دختر تو رو خدا یکم صبر کن. خب اگه دختر صورتشو جمع کنه میگیم جیوان تو برو تو اتاقت. اما اگه تو صورت یلدا یه اثری از خوشحالی پیدا بشه اون از کجا میخواییم بفهمی؟ ما هم همچین آفتاب مهتاب ندیده نیستیم دخترم، میفهمی. خدا از دهنت بشنبه عمه. ایشالله عمه، ایشالله بتونیم اینا رو جور کنیم. پس من برم رو تختی و عوض کنم. هاچیک حواست باشه، دختر از ایتالیا اومده، شرمنده نشیم جلوش. تخت جیوانم بلند کن، میگیم خواستیم یه هوایی بخوره. خیلی خوب باشه. اینم دومت زبون داره ها. نه داداش، این گوشی شارژ نمیشه، خراب شده رفته. اینجوری نمیشه داداش. نمیشه دیگه داداش، میخوام عوضش کنم. این دیگه چه وضعشه؟ گوشیو نمیگم که، ذهنمو میگم، باید به یه چیز دیگه فکر کنم. فکر کنی؟ به چی میخوای فکر کنی؟ هر چیزی جز جیلان. مثلا میخوام دنبال کار بگردم. باز هم؟ اینجا رو که ول نمیکنم داداش، به عنوان شغل دوم. باشه بابا بگردیم، دنبال چه کار باید بگردیم؟ داداش میگم که ولی من رفت. شما داشتین چی میگفتین؟ هیچی. بگذاریم، من آشکالا رو میزنم بیا. علی چی شده؟ هیچی. شما دارین چیزی رو از من قایم میکنین؟ نه بابا. ببینم مگه خیلی گرون نبود؟ آره، از اسمشم معلومه، قصر هانندلر. خب پس چی کار کردی؟ روزی بود که واسه دادن قرضامون فرش زیر پامونو فروختیم بهایالدین. قصر به اون بزرگی با کدوم پول گرفتی؟ پیش پرداخت گرفتم. پیش پرداخت؟ چه پیش پرداختی؟ موسا قبل اینکه یادم بره فاکتور خرید دیروز رو تقدیمتون میکنم، بفرمایید. باشه پسر. فردا پس فردا احزاریه نیاد دم در خونمون. جمال چه احزاریه ای داداش؟ جمال قربونت برم، احزاریه مگه بخواد بیاد برای رفیق یلدیز میاد، مگه نه اوستا؟ منظورش چی بود بهایالدین؟ بابا چی شده؟ بسر من به تو چی گفتم؟ چی شده اوستا؟ من به تو چی گفتم؟ بابا حرفه، برو پی کارت، برو به کارت برس. بسر من تو رو چی کار کنم؟ چی کارت کنم؟ اگه قرار نبود کسی دیگه این نفهمه. چیه اوستا؟ میگه چی رو؟ به هیچ کسم نگفتی؟ نگفتی؟ بعد خجالت نکشیدی رفتی به اون دیوانه گفتی مگه فضول نیست؟ چی شده مگه؟ میگه رفیق یلدیز، میگه رستوران مال اونه. اون از کجا قضیه امانتی رو میدونه؟ اسم مادر یادگار رو از کجا میدونه؟ از کجا میدونه؟ دوستا به خدا فقط همینو میدونه. دیگه چی میخواد بدونه؟ ها دیگه چی میخواد بدونه؟ دوستا برو اون کل پوکو پیدا کن، برو پیداش کن، بگو دهنش رو ببنده و میدیم مگه من هر دوتون رو نابود میکنم. شنیدی چی گفتم؟ ای بابا ماهر گذاشت رفت، خیر باشه. بابا چی شده آخه؟ جیلان جان من آرایشگاه میخوام. چی آبجی داری میری سر کار؟ باید یکم به خودت برسی. باشه دیگه، گیر دادی، لباس نو هم خریدی. تا وقتی موهات قشنگ نباشه هرچی هم بپوشی خودشو نشون نمیده. حالا که اومدی استانبول یکم مثل مردم اینجا باش، به خودت برس، لباسای خوب بپوش. آره ماما. نامزد ایتالیایی دایمو نگاه کن. سلام.
تو میدونستی؟ چیو؟ قضیه دختره رو. نه منم تازه فهمیدم. ولی دختر خوشگله. خیلی خوشگله. واسه منم یه عطر آورده. معلومه تو این کارا خیلی وارده. حتما دایم به خاطر اون میخواسته بره. به نظر منه. یارین دختران تو همه چی دخالت نکن. به تو چه؟ خوش اومدی جیگر جان. ممنون داداش هر جان. واسه من یه سشوار بکش. این آبجو یادگارم میسپارم به شما. باشه اگه تو میخوای برو بشین اونجا. مدل خاصی مد نظرتون هست یا خودم یه چیزی درست کنم؟ نه مدلی تو ذهنم نیست. خیلی هم بلنده. ندیم موهای آبجی رو درست کن. باید کوتاه بشه. نمیشه کوتاه نکنی؟ چطوری؟ خوبم. به علی گفتی دیگه. گفتی برو گوش اون دوستتو بکش. کار دیگه یه میتونی بکنی بها؟ از شانه در اومدیم افتادیم توی چاه. اگه با خودن این فوزولا فردا پس فردا به گوشه این دختر برسه اون وقت چی؟ وای خدا نکنه. آبجی غذا حاضره امه صالحه گرست نشه بدخلقی میکنه. اون چیه؟ ظرف دیگه. باید ظرفه مخصوص مهمونا رو ببری. از ایتالیا اومده بقای دین. باز نکن سر اون بحثو باز نکن وگرنه خودت ضرر میکنی. حسنا من چی بهت گفتم؟ گفتم توی این مسئله دخالت نکن. نگفتم؟ کلارم نذاشتی دیگه. استغفر الله. برشی اون کلارا بذارم رو سرم ها؟ این قیف میمونه. بفرمایی میز آماده است. دخترم یلدا تو ایتالیا چی کار میکنی؟ من طراحم. جواهرات طراحی میکنه. من هم از سنگ سر در میارم. سنگا رو خودت انتخاب میکنی؟ هاچیک زود باش مردیم از گشنگی. حاضر عمه منتظر آبجی یادگاری. یادگار کجاست؟ ما اومدیم. مامان پسرم یادگار جان چقدر قشنگ شدی دخترم. این چه وضعشه؟ چشم همه رو کور کردی؟ ممنون عارفه. خدا بگم چی کارت نکنه. آره دیگه آبجی یادگار باید به خودش برسه. میخواد بره سر کار. چه کاری؟ تو رستوران دوستم کار میکنه. بهادین؟ ما چرا خبر نداریم؟ من که ازت پرسیدم کلی حرف زدیم. گفتی نیازی نیست. بگذاریم دیگه. بفرمایید سر میز. بفرمایید سر میز. بیه. بیا این دیگه. یادا دخترم بیا. بیا دخترم. بفرمایین. بفرمایین. زود باشین دیگه. دلما رو چی کار کردی؟ بده. بده یه دونه دیگه. این کافی نیست عمه. کافی نیست. بده. بده دیگه یه دونه دیگه بده. یلدا ببین برنج و بلغور داریم، کوفته شکم پر داریم، دلمه داریم، سس فلفلی هم داریم. یه کمی میخوام آبجی حسنا. الان میدم یه لحظه صبر کن. بیا عزیزم. داری کجا میری یونس؟ بل کن نوامو بذار بره ولش کن. یارن از مدرسه خوشت اومد؟ نمیدونم. خوب بود شوهر خواهر خوب بود. از فردا میره. به سلامتی. تحصیلات مهمه. مگه نه یلدا؟ درسته. مثلا عارفه خیلی خوب ایتالیایی حرف میزنه. وقتی داییش فرار کرد رفت ایتالیا. ماما چند ترم خوندی دختر؟ یکم حرف بزن دیگه. چی بگم آخه؟ خب از آب و هوا بگو. اون روز چجوری با رستوران دایی ترب زدی ها؟ با نوعی تو از اینجور چیزا. منم یکم ایتالیایی بلدم. واقعا آبجی؟ بها جان تو چی بلدی؟ من از درس و مدرسه چی میدونم بخه؟ از اون موقع دیگه چیزی تو زنم نمونده. فرانسوی سیلبوبله میلبوبله فقط اینا تو زنم مونده. مامان بازم برنج میخواییم. گراتسیا. بده دخترم بریز بریز. کافیه. گراتسیا گراتسیا.
منم وقتی عارف حرف میزد یه چیزایی شنیدم. خیلی عمالی. فرفری تو هم گیر دادی به این گوش چرخ کرده ها؟ باز برای چی درش آوردی؟ میخوام آزمایش کنم. آزمایش؟ میخوام دوباره منجمدش کنم. مگه با گوشت آزمایش میکنن؟ گناه داره. با این آتا آشغال آزمایش کن. اینو نباید دوباره منجمد کنی. اگه این گوشت ها خراب بشه من میدونم و تو فهمیدی؟ بده دخترم. آبجی ما دیگه میریم. یادگار بشین دیگه، داریم با یلدا جان صحبت میکنیم. فردا صبح باید برم سر کار. یارنم باید با سه مدرسه باشه. بلنشی. شبتون بخیر. خوب بخوابید دخترم. برید بخوابید نوایم. فرفری فردا وقتی مامانت بره منو تو با هم میمونیم. شب بخیر گفتی؟ شب بخیر. شب بخیر. شب بخیر. اگه اجازه بدین منم برم. صبح خیلی زود بیدار شدم. حسنا یلدا جان اتاقتون بالا آماده است. آبجی یه دقیقه صبر کن جیوان جان. حسنا جان این سلدا خانم ما خوب ده. سلدا نه یلدا. یلدا میری اتاقتون؟ یلدا باشه میرم. باشه بس. شب بخیر. شب بخیر. بفرمایین بفرمایین. اتاق عمل ماست یلدا جان. صابونی، حوله تمیزی، چیزی احتیاج داشتید بگید. آبجی ما خودمون درستش میکنیم تو با. ممنون عزیزم. تخت تو رو هم بلند کردیم. چرا؟ گفتم یکم هوا بخوره. باشه آبجی باشه. خب دیگه ایشالا هرچی خیر پیش بیاد. آبجی برو دیگه. جیبان ببین من خواهر بزرگ تو هم. آبجی برو شب بخیر. خیلی خوب یلدا. شب بخیر. خیر آبجی برو. عزیز دلم من رفتم. رفتم. یادم رفت بکردم اتاق عمل ماسه اومدم تو. آبجی برو. چطوری؟ امن و امانه، همه چی مرتبه. جونشون بازه هم در میره. آره. وای خدا رو شکر. خوب بخوابی حسنا. تو هم همیتونمه. البته اگه بتونیم بخوابیم.
جدید پیدا میکنی، باهاشون بازی میکنی، قبل از اینکه بفهمی دلت واسه آنتپ تنگ شده به اینجا عادت کردی. دوستایی که تو آنتپ دارم من میبینم. میبینی؟ حتما یه روز میرم دیدنشون. مامان جانم، داداش جیوان با آبجی ازدواج میکنه. یونس تو کار بزرگتر رو دخالت نکن. به نظر من که ازدواج نمیکنه. یاره مامان. یونس جان، فردا وقتی من میرم سر کار باید به حرف آبجی حسنا گوش کنی باشه. خب چرا میخوای بری؟ میرم کار کنم، پول در بیارم. خب از بانک پول بگیر. نه، بدون کار کردن که نمیشه پسرم. بعدش من چه قولی بهتون دادم؟ گفتم کار میکنم، پول در میارم، از دوتاتون مراقبت میکنم. از منم میام باشه. بریم دیگه، وقت خوابه. بریم بخوابیم. فردا نمیگی نتونستم پاشم، نتونستم بیدارشم و من این حرفا حالیم نیست. زود باشین. شب بخیر. شب بخیر دخترم. بیا تو رو بوست کنم. بخوابین دیگه. شب بخیر. میگم آ جوونی چه چیز خوبیه صالحه. الان اونا حسابی عاشق همه. خجالت نمیکشی این حرفا رو میزنی؟ چه خجالتی؟ حرف ازدواجه دیگه، حرف عشقه. تو هم تجربه کردی دیگه، بس نبود واسه. فقط 14 روز. 14 روز مردم یه عمر اینجوری زندگی میکنن، بازم براشون کافی نیست. چی شده؟ وقتی داشتم میرفتم اینجوری نبودی؟ خب دلم برای تنگ شده. یه دفعه باشه، یه بار دیگه میپرسم، چی شد که اومدی یلدا؟ حتی واسه گرفتن کاغذان پیدات نکردم. نمیدونم، واسه اولین بار دور شدن تو حس کردم، ترسیدم از دستت بدم. یلدا خیلی خوب فهمیدم، این جیبانی که اینجا سبز شده. چی کار میکنی؟ امضاش میکنی؟
داداش کجایی تو؟ از صبح دارم بهت زنگ میزنم. چیکار کنم داداش؟ خب گوشیم شارژ نمیشه دیگه. تو چیکار داری میکنی ها؟ چرا میری بحث امانتی رو باز میکنی آخه؟ ببین علی، داداش تو میخوای منو تو دردسر بندازی؟ هی امانتی میکنی آخه؟ از این به بعد نباید دهنتو باز کنی، فهمیدی؟ من اصلا در اون مورد چیزی نمیدونم که. اون مسئله تموم شد، فهمیدی چی گفتم؟ آره؟ باشه، اینجا رو به پیشون بر. کجا میریم؟ به پیش دیگه ماهر. میریم خونه اوستا؟ میخوام یه نگاهی بندازم. علی، واسه دفعه آخر فقط میخوام چراغ اتاقش رو ببینم. چش شد آخه؟ تایلان زنگ زد آبجی. این از بچگیمون تا حالا خراب نشده بود، حالا چش شد یهو؟ فردا سالگردمونه. جشنه شما هم تموم نمیشه جیلا. چه میدونم سالگرد نامزدی، بنده برون، هنوبنجون. یه هدیه خیلی قشنگ بسم گرفته. چی؟ نمیدونم، نمیگه. شبو با هم شام میخوریم، گفت یه جایی رو رزرو کرده. اگه یه چیز بزرگ خریده باشه چی؟ بابام سیکته میکنه آ. باشه تو. ببین اصلا معلوم نیست بابا چجوری قصر رو اجاره کرد. الانم گیر دادی میگه هدیه میخوام بگیرم. چیکار کنم آبجی؟ هیچی نگیرم. ای بابا، انصاف داشته باش جیلان، انصاف داشته باش. چی شد داداش؟ درست نمیتونم ببینم ماهر. سنگ رو از اینجا برداشتم. صبر کن. دمت گرم. بگیر. برو رو این وایسا. ممنون. فقط رو گوشاش وایسیا. نشکنه. پخش دوبله فارسی از موبیکس میدیا تیوی. چی شد آبجی؟ برو داداش برو، فرار کن، برو جمعنم بردار، زود باش، برو بجام بجام بجام. ماهه؟ عارفه، شب خیر. اینجا چی کار میکنی؟ ها؟ ایچی؟ یعنی چی ایچی؟ من چیز آوردم. چی؟ ماهه برای چیز آوردم وایسا؟ اینو برای تو آوردم، بیا. باشه، برای تو آوردمش. خیلی خوب دیگه، من میرم، شب بخیر. از دست تو ماهر، از دست تو. عجب شانسی داری تو پسر.
خوابت نبرد؟ نه نبرد. منم. اون دوستی که میگفتی این بود؟ همونی که بهت کمک کرده بود؟ آره. گفته بودی از خودت بیشتر بهت اعتماد کرده بود. به خاطر اون تونستم تو ایتالیا بمونم. دیگه خودت قضاوت کن چه جوری بوده. من قضاوتی نمی کنم. اتفاقا خوب شده. تنها نیستی. تنهایی فقط مال خداست. شب بخیر. یادگار. موهات بهت میاد. ممنونم. رخت خوابشو جمع کرده اومده اینجا خوابیده. این بچه چرا اینجا خوابیده؟ صبح بخیر. صبح بخیر دخترم. عمه من دیشب با هم دیدمشون. حتما دعوا کردن. ما که صدایی نشنیدیم. با صدای خور و پف تو مگه میشه صدای دیگه ای هم شنید ساله؟ ولی اینا یه کاسه زیر نیم کاسهشون عمه. صبح بخیر. چطوری جیوانم؟ خوبه. خدای نکرده یه بد اخلاقی، مخالفتی، چیزی پیش نیومده باشه. نه آبجی. این بو از کجا میاد؟ هاچیک داره پیراشکی میپزه. نه هاچیک رفته نونوایی. بوش که خیلی خوبه حسنا. یلدا. صبح بخیر یلدا جون. صبح بخیر. خیر باشه. دارم کیک صبحانه درست میکنم. آی عزیز دلم چرا زحمت کشیدی ما درست میکردیم. امروز من صبحانه رو درست میکنم آبجی حسنا، شما برین بشین. عزیزم این رنگ زردم خیلی بهت میاد، خیلی خوشگل شدی. ممنونم. من ممنونم عزیزم. برو بشین آبجی حسنا، خسته میشی. آی دختر. آجی اونو بدون. صبح خیر. صبح خیر. یا توفان زهر. یه بوی خیلی خوب داره میاد. آره میاد. اون خانم ایتالیایی داره یه چیز خیلی خوب میپزه. میخواد غافلگیرمون کنه. اسم اون دختر یلداست. همین. حسنا. زود باشید بچه ها گشتن. چی کار دارید میکنی؟ جیوان جان. هاچیک رخت خوابتو جمع کنه. جمع کنم. ولی شب بازم همینجا میخواد. ما هم بریم پیراشکی درست کنیم الماس جون، جلوی مهمونمون زشت نشه. مهمونمون داره صابونه درست میکنه. منم تخم مرغ و گوشت چرخ کرده درست میکنم. این غذای من خیلی معروفه. نه هاچی کلان میاد. لازم نیست، لازم نیست، تو درست میکنم. صبح خیر آبجی. صبح بخیر یادگار. صبح بخیر. صبح بخیر. یه لحظه برو کنار عزیزم، منم میخوام تخم مرغ رو گوشت چرخ کرده درست کنم. نیازی نیست، من به اندازه همه کیک صبحانه درست کردم. باشی، تخم مرغ یه چیز دیگه است. یادگار، یلدا حوض کرده به پزه. باشه آبجی، اون مهمونه. ما هم یه چیزی درست کنیم بذاریم سر میز. ببین الان دو دقیقه درستش میکنم.
دست درد نکنه جیلان، ولی من با تو همچین کاری نکردم. آبجی من کار دارم، باید مامانم راضی کنم. منم میخوام با ماهر برم بازار. چی میشه سر راه اینو ببری رستوران ها؟ خودت ببر. باشه جیلان باشه. ما به خاطر تو شیشه خوشرویی رو شکوندیم. حالا بعد یه عمری یه چیزی ازت خواستم ها. خیلی خوب بدهش، میدم بابا ببره. بابا. آره. چیکار کنیم دیگه، تو هم کار داری، میخوای ماهر رو ببینی. بهم دمپای قلبی داد. دیگه میخواستی چیکار کنم آبجی؟ دمپای قلبی. ببین دارم بهت میگم احتمال زیاد تو بازار باهات حرف بزنه. جیلان حرف میزنه، حالا میبینی. خدا کنه. وای. دستپخت ایتالیایی هم خیلی خوبه ها، دست درد نکنه یلدا. خیلی خوشمزه شده، دست درد نکنه. نوشه جان. اصلا این یه چیزی شبیه فومه، اون تخم مرغ رو ببین داره چشمک میزنه. اون عروسمون پخته بهایدین، زهرم باشه باید بخوریم. شوهر خواهر اگه خوشید نیومده برم سری پیراشکی درست کنم. بیا تو دخالت نکن. صبح خیلی عارفه، بیا کیک صبونه بخور دخترم. نه مامان چون تیرم شده، میخوام با ماهر بریم بازار یه چیزایی واسه رستوران بگیریم. عارفه جان تخم مرغ بخور. نه ممنون آبجی جون، خداحافظ. صبح خیلی. خیلی حواس تخم مرغ کرده بودم، دست درد نکنه. نوشه جان. بها جان کارت تو میدی عزیز دلم؟ چه کارتی؟ کارت اعتباری دیگه، میخواییم برای تایلان هدیه بگیریم. اصلا کسی تو رو عجل کرده جون من رو بگیری گلم؟ چی؟ اون قصر رو تازه اجاره کردیم، دیگه چه کارتی؟ قصد جون من رو کردید شما؟ میخوایی من رو بکاشی؟ توبه توبه بها جان، پسر گفته سالگردمونه، گفته هدیه خریدم، حالا تو میگی دخترمون جلوی نامزدش شرمنده بشه؟ سالگرد سالگرد چه سالگردی؟ آه چه سالگردی؟ ای بابا من هرچی میگم تو بازم حرف خودتو میزنی؟ اسلام بب... دست بابا بزرگ بها الدین رو ببوس. بیا دختر بیا اینو بگی، شاید چیزی لازمش شد بگیری. شوهر خواهر تو مسائل منو نبم دخالت نه. پس من چی؟ یونی تو یه وقت جا نمونی فوزول. بیا عزیز یارن جان، بیا اینم دستمال، ببین اولین حرفه اسم دروش دوخته. اینم برنجه که براش دعا خوند. دهن تو باز کن بگیر ببینم. بجا معلوم نیست دختر بیچاره داره میره مدرسه یا میدونی جلد جان. ما هم میخواییم بریم خرید، سارگرد جیلان و نامزدشه. میخوای تو هم بیای عزیز دلم ها؟ آره میا میاد. شوهر خواهر منم برم که از روز اول دیر نرسم. بریم بایستا منم بیام، میخوام با ایلهان حرف بزنم. اشکالی که نداره جلد؟ نه به خودم میسپارم تو. به سلامت دخترم، موفق باشی. خدا بیا عزیزم. بها جان کارت بیا. کارت اعتباری، کارت اعتباری رو میدی؟ کارت، کارت اعتباری، کارت اعتباری رو بده. ای کارت رو بده دیگه. عجب بابا پاشنه بلند امریکایی اونجاست، فانتزی اینجاست. من کدوم دمپایی رو دادم به این دختره؟ الو الو ماهه منه. هیچی سلامتی؟ چیز بازار میای دیگه؟ آره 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 میام میام. عارف میخواستم یه چیزی ازت بپرسم. من دیشب بهت یه دمپایی دادم. خب میگم که چطور بود اون دمپایی؟ خوب بود؟ ماهر بله اوستا باشه باشه میام. آره آره میام میام باشه خدافظ. بسرم تو اینجا چی کار میکنی؟ اوستا دارم دمپایی ها رو بررسی میکنم. تو اوستای برق هم هستی؟ بله. میگفتی از برق، کباب، ماشین، از همه چی سر در میاره، درست میگم یا نه؟ بله اوستا.
پس بگیر اینا هم تعمیر کن. اوستا موستا نداریم، تعمیرش کن ببرش خونه ما، باشه پسرا؟ چشم اوستا. آفرین به تو. وقتی آبجی یادگار و یاره نیستن انگار خونه یه جورای خالیه، مگه نه آبجی؟ ولی شب نشده برمیگردن، مگه نه فرفری؟ آی عزیز دل خالش خاچی، لباسای جیوانو بردار ببر بذار تو کمد دختر ایتالیاییه. باشه باشه. من و یونس هم میخواییم کلی بازی کنیم، کلی داستان تعریف کنیم، مگه نه یونس؟ آزمایش هم انجام میدیم. آزمایش نداریم، خدایی نکرده یه چیزی میشه. هاچیک یونسم برو اینو ببر برای آبجی هاچیک، به جیلانم بگو معطل نکنه بیاد، زود باش. میریم آبجی حسنا؟ آره بیا گلم، ما هم حاضری. مهمونتون خیلی وقت خونه شماست. یادگار؟ آره چند وقتی میشه، اگه بشناسیش میبینی که خیلی دختر خوبیه. حتما از قدیم میشناسینش. دختر دوست صمیمیمه، رفیقه، با جیوان با هم بزرگ شدن. حتما جیوان واسه همین کمکش میکنه. خیلی با هم دعوا میکردن دیگه. مامان من اومدم. حسنا بیا دیگه. باشه بیا دخترم، این هم اینجا بمونه. هاچیک دخترم اینا رو بردار. حرف معلمتو خیلی خوب گوش کنیه. باشه باشه مامان. نه ترس، همه چیز خوب پیش میره. باشه یاره؟ باشه باشه یارم. اگه کسی اذیتت کرد شب با هم حرف میزنیم، فقط کافیه به من بگی. باشه؟ خب تو واسه روز اولت حاضری؟ فکر کنم من بیشتر از یارن میترسم. نه ترس بابا، به دخترت چی گفتی ها؟ همه چی خیلی خوب پیش میره. دارم میام عارفه. نه بابا نه، یادم نرفته. باشه باشه این کارو حل کنم میام. باشه فعلا. خوش اومدین. سرش بس. ممنونم ایلهام. ور دستت حاضر. وای از هیجان قلبم تون میزنه اوستا. وقتی سرش باز گفته حله دیگه نمیخواد نگران باشی. اوستا ایلهان. سرش باز من الان برم. باشه. هر کاری کنار من کردی رو همینجا ما کن. باشه ولی جیوان اینجا یه جای بزرگه. باشه. فقط کافیه حرفامو فراموش نکن. و اینکه حواست به انگشتت باشه. باشه بابا نمیبرم دستم. اون روزم اینجوری شد. حالا دستتو بیا ببین. دستتو دراز کن، زود باش. حالا میتونی بری. باش. اون دیوونه حرف زدی آره؟ ماهر؟ حل اوستا نگران نباش. ببین حرف تو دهن اون دهنلق نمیمونه، میفهمی؟ میمونه اوستا، اون مسئله حله، نگران نباش. ببخشید میشه یه لحظه بیاین؟ بهایدین خیر باشه. چی شده؟ چه میدونم جمال،
قربونت برم، درد من که تمومی نداره ماشاءالله. ای بابا، باز چی شده؟ دخترمون یادگارمون رفته داره بشه، یکی دیگه کار میکنه. خب باشه، کار کنه، چه اشکال داره؟ مگه میشه؟ این بی کس و کار رفته سراغ غریبه. خیلی خوب، پس بیارش همینجا. حرفش راحته ولی... خب ولی چی؟ چیز سپید قشنگ. تایلا نمیگه چه هدیه‌ای گرفته که منو غافلگیر کنه، ولی گفت ببینی خوشت میاد. ببین چی میگم حسنا، اینا خیلی پول دارن، یه چیز بزرگ نگرفته باشه. اما اگه یه چیز کوچیک گرفته باشه. جیلان. بله ماما. دختر تو گفته بودی دانشگاه تو که تموم کردی میخوای قسطی چی بخری؟ سفید به درد بخور کوچیک. این نه بابا، اونقدر هم دیگه خرج نمی کنه. چی گفته بود؟ عمه گفته سپیده، یه چیزی که همیشه میخواسته. نه نمیشه. آره به خدا ماشینه. مامان من که قبول نمی کنم. عزیزم تو قبول نمی کنی، ولی دامادمون میاری میذارش جلوی رستوران. نگه نه اگه هدیه یه داماد ماشین باشه شما چی میخواییم بگیریم؟ بیچی باش پسر. علی من میرم زود میام. باشه باشه. آ ماهر، اون مسئله که مشکل درست نکرد ها؟ کدوم مسئله؟ مسئله دیشب دیگه. نه داداش گفتم که دمپایی بهش دادم دیگه. کدوم دمپاییو؟ والا اونو شدی خودم هم نمیدونم. کجایی؟ شب شد گلم. من بازار بودم منتظر ماهر خان. ماهر رفت. کجا رفت؟ همین الان رفت. اگه میخوای بهش زنگ بزن. چرا زنگ بزنم؟ من چونم تر اومد بابا. روز بخیر آبچی. بفرما ماهر. چراغ آوردم، با دستای خودم درستش کردم، امیدوارم خوب شده باشه. باشه دست درد نکنه. روز بخیر. حسنا نظر در مورد این دکمه سر دستا چی؟ عمه قربونت برم، به نظرت کم نیست؟ نه چیز با ارزشی به نظر میرسه. ماما دخترم تو دخالت نکن. اگه گرون باشه چی ماما؟ از ماشین که گرونتر نمیشه. ما که نمیدونیم ماشین خریده یا نه. خریده. بابات قصر رو اجاره کرد، اون تاج سرخانوم هم واسه اینکه عقب نمونه رفته به بهونه سالگرد یه ماشین خریده. ما همینجوری دست رو دست گذاشتیم. بله اینا هدیه های خوبی هن آبجی حسنه. جناب میشه این دکمه رو بیارید ببینیم؟ چی شده؟ تایلانه میگه شبا با مامان باباش میاد شما با هم بخوریم شام سالگردتونو. حتما ماشین خرید. بالاخره این دکمه رو میخرین یا نه؟ میخرین. ماما دخترم اونو واسه تو ماشین خریدن، اون وقت ما میخواییم دستمال بدیم بهشون. میخرین میخرین. اوستا این سبزی ها رو خیلی سرخ نکن، باید سرخ بمونه. باشه اوستا قربونت برم، اینا رو خوب ببندش. رو چشم. بیاین این ظرف هم تزیین کنیم.
پیازا حاضرن؟ حاضرن و سالا میارن. یادگار؟ شوهر خواهر؟ را بیا بریم دخترم. کجا؟ اینجا دیگه کارت تموم شده. بیا بریم. ولی شوهر خواهر رئیس؟ من با رئیست حرف زدم. بیا بریم. شوهر خواهر؟ گفتم بیا. شوهر خواهر؟ ای خدایا، اون سیل ها شرمنده به خدا. اشکالی نداره آبجی، یادگار. سرش بس حد زده بود اینجوری. یعنی چی؟ اوستا جیوان گفته بود. حالا خودتون با هم حرف میزن. شوهر خواهر، شوهر خواهر، شوهر خواهر، شما بزرگتری، اعتراضی بهت نمی کنم، ولی من باید کار کنم. میخوام یارنو تو مدرسه ثبت نام کنم، خونه بگیرم، وسیله بگیرم. ببین دخترم، بچه ها تازه از خونشون اومدن بیرون، پس یکم باید صبر کنید که یه وقت تنها غریب نمونن کنار ما، دور و بر ما بمونن، اون موقع بهتره. باشه ولی در مورد کارم جای نگرانی نیست. دوبلینگ فارسی از موبیکس میدیا تی وی. بیا بریم دیگه، کارمون رو هواست. بیا بریم. برمیداره واسه من دمپای قلبی میاره، صبح میگه میام ولی نمیان. جیلو نمیفهمم، این الان داره دستم میندازه یا من فکر و خیالای علکی واسه خودم میبافم؟ نکنه دچار توهم شده؟ نه آبجی جان، یه مشکلی واسش پیش اومده. نمیدونم، منم نمیفهمم، اما بهتره که ناراحت نشی. آبجی من باید قبل از اینکه مامانی دیوونگی در بیاره قطع کنم. باشه باشه، اومدم خونه تعریف میکنم. مامان، مامان جان، تو مطمئنی میخوای عجله‌ای تصمیم نگیری؟ بعداً بابام چیزی نگه. نه دخترم، نمیگه. مگه باباتو نمیشناسی؟ سرش امره نمیذاره پشت سرش حرف بزنن. جیلان جان، یه دکمه کوچیک در مقابل اونی که اونا گرفتن چیه مگه؟ اینا رو برای من حساب کنید لطفا. جدا یا با هم؟ با هم. ولی نه نمیشه. اصلا قبول نمیکنه. یلدا دخترم بی خیال. مرگ من، ببین قسمت دادم، قسمت دادم. آبجی حسنا دخترم، تو وقتی ما هستیم تو دست تو جیب نکن. نه من قبول نمی‌کنم. دختر تو مهمون مایی، به زودی یه خانواده میشیم. همشو با این کارت بکشید آبجی حسنا، همشو با همون بکش دخترم، با کارت ما. حسنا، چقدر شد؟ یادگار، اینو یه نگاه بکن دخترم. من عینکم پیشم نیست، نمیتونم ببینم. از بانک شوهر خواهر پول برداشت کردم. حسناست دیگه، گیر داد. هی سالگرد سالگرد، نمیدونم چقدر هست. 3000 لیره. 3000؟ آره 3000 تا. گفتی 3000؟ بله. الو حسنا، زود کارتو چک کن، دستی درش. خدا نکنه. سریع چکش کن، وقت رو تلف نکن، باید برم کارتو بسوزونم. کلی پول خرج کردن، خدا لعنتشون کنه، خدا لعنتشون کنه. لعنت نکن، لعنت نکن بها جان. شاید یه چیز واجبی خریدن. چرت و پرت نگو حسنا. یعنی چی یه چیز واجب خریدن؟ خرید دزده به من چه ربطی داره؟ یعنی چی ندزدیدن؟ بها جان الان جای مناسبی نیستم، اومدم خونه یه چیز خوب گرفتیم. دکمه. دکمه؟ چه دکمه ای؟ گوشواره ملدا؟ گوشواره واسه ملدا؟ حسنا ببین، باشه دیگه حرف نزن، چون که من دارم قاطی میکنم. باش باشه بهایتین جان، اونا هم سلام میرسونن. خسته نباشی. میگه حواستون باشه برای یلدا چیز ارزون مرزون نگیرید.
یلدا خوبی عزیزم؟ خوبم، معدم یکم به هم ریخته ولی خوب میشه، نگران نباشه. باشه هست، بیایی یکم حالت هم و گرفتم. بیچارم کردن به خدا، بیچارم کردن. اوسا دقیقا دکمه بیشتر در اومده یا گوشواره؟ آه همینجوری شما سواریم، پس لطفا دهنو ببند. گوشواره از کجا اومده دیگه؟ اونم استادش خواسته بگیره. راستش یه جفت دکمه برای من. ببین پسرم. خیلی خوب اوسا، عصبانی نشو. بلا به دور باشه، بلا به دور باشه. ممنون رفیق. یادگارتان ببخشی تو همچی روزی این اتفاق افتاد. این چه حرفیه شوهر خواهر؟ جای تو از این بعد اینجاست. باید اینجا کار کنی. باشه؟ ایول به بابا جونه. ممنونم. از من نه، از جیوار تشکر کن. چرا؟ خودش چراشو میداره. مبارک باشه دختر. مبارک باشه. ممنونم. مبارک باشه. به خود منم غافلگیر شدم. دست شوهر خواهر درد نکنه، در خونشو برون باز کرد. به هم کارم خوشحال نشو. اینا بعداً معلوم نیست میخوان چیکار کنن. بهیه. Girdim ba kutlanmış, ba bülbül dadanmış. 15 yaşında da Nazife de hanım kimlere aldanmış. 15 yaşında da Nazife de hanım kimlere aldanmış. Ba girdim ba kutlanmış, ba bülbül dadanmış. 15 yaşında da Nazife de hanım kimlere aldanmış. بگو ببینم کار جدیده چطور پیش میره؟ دو تا کار تو یه روز. مبارک باشه. ممنونم جیوان. جیوان شوهر خواهر گفت باید از جیوان تشکر کنم. او سهیل هانم گفت سراشپس گفته بود. خیر باشه. تو از کجا میدونستی شوهر خواهر میاد؟ حد زده بودم. چطور؟ شوهر خواهرم همچین آدمیه، خط نشون میکشه ولی دلش طاقت نمیاره، نمیذاش تو جای دیگه ای بمونی. ممنونم. Yaşında da Nazife de hanım kimlere aldanmış. Vay دیرمون شد، تازه آرشگاه هم میخواییم بریم. دوباره؟ فامیلامون شام دعوتمون کردن دیگه، تا ایلان گفته همه با هم بیاین. ظاهرن ما را هم دعوت کردن. همه اونا یه خانواده خوب و صمیمی هن، ما هم مثل ارتش چینی. پس تو هم بیا دیگه، باشه یلدا. آره یلدا خوبی گلم؟ دختره رنگ برون نداره. خیر باشه یلدا. نمیدونم حالم خیلی بده. وای الکولو بده. عمه وسط خیابون از کجا الکول پیدا کنم؟ دختره الان قش میکنه. آجی یلدا به من تکیه بده. یلدا چته گلم؟ مامان میگه نمیدونم دیگه. از دست رفت.
دختر بیچاره از دست رفت. امه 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 چرا بره چرا بره چرا آخه یلدا رسیدیم یلدا کم بودو بودو الان دیگه میرسیم ماما یلدا به خاطر تو دختره رو یادم رفت خودم زود باش بایدخترم